نما اشرفانی تشاور خیلی از سلطه چه ولیده ها عکس نداره رای داده صحیح است کارتش عکس نداره دارش اجازه دادن رای بزن اینی برادر کارت انتخابات صحیح کرد عکس نداره این فیلم برداری بند است گفتم چرا بند است فیلم برداری بند است گفتم که فیلم برداری بند چرا است بند است ثبوت داره تو برای من یک دفعه گفتم من چی برش میگم اجازه همیاد رای داد بدون است او دیگه شما قید کردیم تو گفتید وقتی رای دادم اینجا فیلم برداری نکن دیگه برای من برادرم حقم است